سرخط خبرها. ادامه واکنش ها به مرگ قاضی متهم به رشوه‌خواری در رومانی. وکیلش میگوید غلامرضا منصوری آدمی نبود که خودکشی کند. افزایش دوباره قیمت ارز در ایران. دلار از 19000 تومان گذشت. یورو بیش از 21000 تومان معامله شد. واکنش وزیر خارجه ایران به قطعنامه شورای حکام. ظریف سه کشور اروپایی طرف برجام را همدست آمریکا و اسرائیل خواند. و آزمایشی ساده در خانه که شاید جان خیلی از بیماران مبتلا به سرطان را نجات دهد. سلام به این بخش خبر، خوش آمدید. در جدیدترین واکنش ها به مرگ غلامرضا منصوری، قاضی سابق پلیس بین الملل نیروی انتظامی ایران، خواستار فرستادن تیم تحقیقاتی به رومانی شده. جسد آقای منصوری دیروز در هتل دوک رومانا در بخارست پایتخت رومانی پیدا شد. او که قاضی اجراییات در قوه قضاییه ایران بود، به اتهام دریافت رشوه تحت تعقیب قرار داشت. قرار بود دادگاهی در رومانی درباره استرداد او به ایران تصمیم بگیرد. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. من به جمهوری اسلامی و رهبری عزیز و عدالت دستگاه قضایی ایمان کامل و اعتقاد راسخ دارم. این آخرین ویدئویی است که غلامرضا منصوری بیش از 10 روز پیش منتشر کرد. قاضی خبرسازی که به فساد مالی متهم بود. جسد او روز جمعه به این شکل از هتلی در بوداپست پایتخت رومانی خارج شد. ظاهراً هتل دوک محلی بود که آقای منصوری این روزها در آنجا اقامت داشت، جایی که با سفارت ایران در رومانی حدود 700 متر فاصله دارد. پلیس رومانی میگوید که تحقیقات درباره مرگ غلامرضا منصوری را آغاز کرده. بر اساس بیانیه پلیس، کارکنان هتل دوک در ساعت 2:30 بعد از ظهر روز جمعه به پلیس اطلاع دادند که یکی از مسافران به دلیل سقوط از بلندی کشته شده. پلیس رومانی میگوید این احتمال مطرح است که علت این مرگ خودکشی بوده. احتمالی که با توجه به موقعیت آقای منصوری، اتهاماتی که علیه او مطرح شده و گمان زنی ها درباره فرارش از کشور با پرسش هایی روبروست. به ویژه اینکه قوه قضاییه ایران میگوید که به دلیل پرونده فساد و رشوه‌گیری غلامرضا منصوری در تلاش بوده تا او را از طریق پلیس اینترپل دستگیر کند و به ایران برگرداند. کشور رومانی علارغم اینکه توافق دو جانبه با جمهوری اسلامی ایران در این زمینه به اصطلاح معاضدت قضایی نداره، با طرف ایرانی همکاری کرد و بر اساس اعلان قرمزی که پلیس اینترپل ما صادر کرده بود و توسط پلیس اینترپل بین الملل هم تایید شده بود، قاضی رومانیایی دستور تحت نظر قرار گرفتن ایشون رو صادر کرد. این روند به خوبی داشت پیش می رفت که این اتفاق افتاد، که در واقع بر اساس اطلاعاتی که ما از طریق پلیس اینترپل داریم و اونها از طریق به اصطلاح پلیس رومانی، ظاهرا در گذشته ایشون علتش خودکشی بوده و اطلاع دیگه ای ما نداریم. حالا باید صبر کنیم تا تحقیقات بیشتری انجام بشه تا ببینیم که در واقع علت واقعی فوت ایشون چی بود. این تصویری از درون هتل دوک است، در طبقه ششم. اگر کسی از اینجا به پایین پرتاب شود، در لابی هتل به زمین خواهد خورد. در اینجا، فضای روبروی راه پله، زیر بخشی از سقف که خالی است، در واقع همان جایی است که در عکس قبلی از طبقه ششم دیده می شد. در این حال، تقریباً تمامی عکس‌های تبلیغاتی هتل از اتاق‌های مختلف نشان می‌دهند که در همه این اتاق‌ها رو به خیابان یا حیاط خلوت پشت هتل پنجره‌هایی وجود دارد. و این هم تصویر گوگل استریت که ساختمان هتل دوک را از زاویه خیابان پشتی نشان می‌دهد. پنجره‌های اتاق‌هایی که به حیاط باز می‌شوند در این عکس دیده می‌شوند. پنجره‌های سمت چپ این عکس نیز از جمله پنجره‌های هتل دوک هستند که اگر کسی از آن به بیرون پرت شود، در حیاط پشتی به زمین خواهد خورد. اما مهمتر از این که غلامرضا منصوری از کجا سقوط کرده، این پرسش مطرح است که آیا او خودکشی کرده یا به قتل رسیده. تردید درباره چگونگی این مرگ به اظهار نظرهای ناظران مستقل یا کاربران شبکه‌های اجتماعی نیز محدود نیست.
به گفته امیر حسین نجف پورسانی، وکیل آقای منصوری، او و خانواده‌اش معتقدند که این قاضی سابق آدمی نبوده که خودکشی کند. حسام الدین آشنا، مشاور رسانه‌ای حسن روحانی رئیس جمهوری ایران نیز ساعتی بعد از انتشار خبر مرگ غلامرضا منصوری در توییتر چنین نوشت: به نظر می رسد پرونده موسوم به تبری دارای ابعاد غیر اقتصادی هم هست. بدون وجود شبکه‌های فعال در هر سه قوه و چه بسا نهادهای دیگر، بعید از فسادی شکل بگیرد که یک متهمش در رومانی از دنیا رانده شود. نکند سر و ته پرونده زده شود. لطفاً مراقب داروی نظافت باشید. کنایه داروی نظافت یادآوری چگونگی مرگ سعید امامی، مأمور عالی رتبه وزارت اطلاعات است که در سال 78 به اتهام قتل نویسندگان و فعالان سیاسی زندانی بود، اما ناگهان اعلام شد که با داروی نظافت خودکشی کرده. جلسه رسیدگی به اتهامات آقای طبری و بخش دیگر توییت حسام الدین آشنا نیز به اینجا اشاره دارد. دادگاه اکبر طبری، مدیر کل امور مالی و معاون سابق ریاست قوه قضاییه در دوران صادق لاریجانی، که به همراه تعداد دیگری از مقام‌های قضایی به فساد و رشوه‌گیری متهم است. غلامرضا منصوری یکی از متهمان همین پرونده بود. وقتی این دادگاه شروع شد، مشخص شد که آقای منصوری نه در جایگاه متهم بلکه در اروپا است و زمانی که او متهم شد به خاطر همین دادگاه از کشور فرار کرده، با انتشار ویدئویی در شبکه‌های اجتماعی قول داد به ایران برگردد. مرزها هنوز بسته است. از دیروز هم هر چه تلاش کردم نتوانستم باز مسیری برای برگشت پیدا کنم. ولیکن انشاءالله فردا حتما به سفارت جمهوری اسلامی مراجعه می کنم تا مقدمات برگشتم به کشور و شرکت در جلسه دادگاه و دفاع را انشاءالله فراهم نمایم. اما حالا این چهره مصمم به دفاع از خود و همانطور که خودش می گفت وفادار به نظام، دیگر فرصتی برای هیچ دفاع یا حتی انتشار ویدیوهایی از این دست هم نخواهد داشت. کیوان حسینی، بی بی سی. از شادی صدر، وکیل و فعال حقوق بشر درباره تلاش او و همکارانش برای پیگیری پرونده هایی که غلامرضا منصوری در ایران قضاوت آنها را بر عهده داشته پرسیدم. اقداماتی که غلامرضا منصوری، که البته به اشتباه گفته میشه قاضی، این فرد هیچگاه قاضی نبوده بلکه همیشه در دادسرا سمت‌های زیادی داشته که از نظر نظام حقوق ایران قاضی به حساب نمیاد، قاضی کسی که میتونه حکم بده. اما غلامرضا منصوری اتهاماتی علیهش مطرح هست، از جمله بازداشت، صدور حکم بازداشت غیرقانونی روزنامه نگاران یا که بعد منجر به نگه داشتن اونها در انفرادی شده، همینطور آزار و اذیت از خانواده مدیر سابق تلویزیون جم و یا بقیه کسایی که در واقع در حدی در اینترنت فعال بودن. این اتهامات به خودی خود جرم هست و اگر نظام قضایی غیر فاسدی در ایران وجود داشت میتونست بهش رسیدگی کنه. اما برای اینکه یک جرم در سطح بین المللی و توسط کشوری که اون جرم درش اتفاق نیفتاده، اینجا دادگاه های آلمان یا رومانی به رمان مثال، مورد رسیدگی قرار بگیره، باید جرم بین المللی باشه. و برای اینکه یک عملی جرم بین المللی باشه، باید چنان هولناک باشه که کل بشریت رو تحت تاثیر قرار بده. و تنها جرائم کمی هستن که جرم بین المللی محسوب میشن. شکنجه یکی از اونهاست و این شکنجه باید شکنجه جسمانی باشه. در دو هفته گذشته ما در سازمان عدالت در ایران با تعداد زیادی از شاهدان و قربانیان صحبت کردیم، شهادت‌های اونها رو اخذ کردیم و همونطور که گفتم به ذرس قاطع میتونیم بگیم که این فرد انجام جرم داده، نقض حقوق بشر کرده، اما اعمالی که انجام داده در شمول جرائم بین المللی محسوب نمیشه. بنابراین اگر هم شکایتی از او شده باشه در جایی، این مسئله حقوقی داشته که شکایت پیگیری نشده، یعنی نه به دلایل سیاسی به عنوان مثال آلمان یا رومانی قضیه نکردن، بلکه به دلیل اینکه ادله کافی حقوقی وجود نداشته، این پرونده نمیتونسته حداقل با اسناد و مدارک فعلی از اونجا به جای دیگه بره، باز بشه و یک تعقیب قضایی شروع بشه. شادی صدر بود، فعال و وکیل حقوق بشر. روند صعودی قیمت دلار در ایران که از چند هفته پیش آغاز شده بود ادامه دارد. امروز قیمت دلار از 19000 تومان گذشت و یورو هم بیش از 21000 تومان معامله شده. این قیمت ها در دو سال گذشته بی سابقه بوده. مهر ماه دو سال پیش قیمت دلار به 20000 تومان رسید، اما پس از دخالت دولت قیمت ها پایین آمد. آرش حسن نیا، خبرنگار اقتصادی از پراگ در جمهوری چک، با ما هستن. آقای
حسنی یک رکورد تازه در دو سال گذشته برای دلار در بازار ایران ثبت میشه. چطور به اینجا رسید؟ در واقع باید بگیم که یک رکورد تاریخی است، برای اینکه اون دو سال قبلی که شما اشاره کردید با وجود اینکه قیمت لحظه‌ای به رقم بالاتری رسید اما در پایان روز کاری کاهش پیدا کرد، اما در یکی دو روز گذشته یعنی روز پنجشنبه و امروز قیمت دلار در یک رکورد تاریخی ایستاده. مهمترین دلیل این افزایش رو باید در حرکت نقدینگی به این بازار جستجو کرد و در واقع انتظارات تورمی که در اقتصاد ایران وجود داره. میدونیم که بر اساس آخرین گزارش بانک مرکزی نرخ رشد نقدینگی در سال گذشته بالاتر از 31% بوده که از نرخ میانگین بلند مدت رشد این شاخص که 25% هست بسیار بالاتر بوده. در این میان اتفاقاتی هم در حوزه سیاسی رقم خورده که باعث شده روند افزایش قیمت دلار از هفته‌های گذشته که با خبر تحریم‌های جدید آمریکا مواجه بودیم، تحریم کشتیرانی و بیمه‌ها، و در روز گذشته بحث قطعنامه شورای حکام دلیل روانی افزایش قیمت هست، اما دلیل ساختاری و دلیل بنیادین این افزایش حرکت نقدینگی به این بازاره. به نظر می‌رسه که آقای همتی رئیس کل بانک مرکزی هم پیش‌بینی چنین وضعیتی رو برای امروز می‌کرد، کمان که روز گذشته در اینستاگرام خودش یک مطلبی رو منتشر کرد که متناظر به تأثیر روانی قطعنامه شورای حکام بر بازار ارز بود. آینده رو چطور پیش بینی میکنید؟ آیا قیمت از این هم بالاتر خواهد رفت؟ آیا فکر میکنید که دولت میخواد این جهش رو کنترل بکنه؟ ببینید، یک چرخه در واقع تکرار شونده رو ما در بازار ارز شاهد هستیم. افزایش قیمت رو مشاهده می‌کنیم در بازار ارز با توجه به حرکت نقدینگی در بین بازارها و در واقع تلاش سرمایه‌های خرد برای حفظ ارزش اونها با پناه بردن به سرمایه‌گذاری در بازار ارز. این افزایش چند روزی ادامه پیدا می‌کنه، بعد بانک مرکزی ورود می‌کنه به این بازار، اندکی قیمت‌ها کاهش پیدا می‌کنه اما کف جدیدی درست میشه برای قیمت‌ها در بازار ارز. به نظر می‌رسه که یک کشاکشی بین تمایل برای سفته‌بازی و سرمایه‌گذاری در بازار ارز با توان بانک مرکزی یا عزم بانک مرکزی برای کنترل قیمت‌ها وجود داره. در دوره جدید بانک مرکزی تلاش شده که قیمت‌های رسمی همگام با قیمت‌های بازار افزایش پیدا بکنه تا این حاشیه سود در بازار اندک بشه، و در این حال بانک مرکزی و دولت هم ریال‌های بیشتری رو از رهگذر فروش دلار کسب بکنن. اما همه عوامل بازار، یعنی هم بازیگران مستقل از دولت در بازار ارز و هم بازارساز و بازیگر بزرگ بانک مرکزی، چشم به آینده در واقع رابطه ایران و آمریکا، مشخصا آینده سیاسی در واشنگتن دارند که چگونه رقم خواهد خورد و اساسا بانک مرکزی چه توانی در اختیار داره برای اینکه این کنترل قیمت‌ها رو انجام بده. نکته‌ای که این روزها برای فعالان بازار وجود داره این هست که بانک مرکزی با توجه به سیگنال‌ها و پیام‌هایی که از سوی مسئولین دولت و مسئولین بانک مرکزی بیرون میاد، توان محدودی برای کنترل بازار داره یا عزم این رو نداره که بازار رو با عرضه فراوان ارز کنترل بکنه. چندی پیش آقای همتی تاکید کرده بود که گشاده دستی در بازار ارز رو بانک مرکزی و دولت کنار گذاشته و فقط برای واردات کالاهای اساسی و داروست که این ارزهای خودش رو در واقع به کار میگیره. تلاش برای دیدار با مسئولین کشور عراق و کره جنوبی برای استفاده از ارزهای بلوکه شده هم در همین راستا ارزیابی میشه که دولت و بانک مرکزی تمایل دارند که نیازهای وارداتی به خصوص کالاهای اساسی و دارو رو از محل اون ارزهای بلوکه شده تامین بکنند. ممنونم از شما رشا حسنی، خبرنگار اقتصادی از پراگ. وزیر خارجه ایران گفته سه قدرت اروپایی که دیروز قطعنامه پیشنهادیشان علیه ایران به تصویب شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رسید، همدست آمریکا و اسرائیل هستند. وزیران خارجه این سه کشور دیروز در ملاقاتی بر لزوم حفظ توافق هسته‌ای با ایران تأکید کردند و خواستار بازگشت ایران به تعهداتش در برجام شدند. کسرا ناجی در گزارشش میگوید کشورهای اروپایی با تلاش دیپلماتیک پیچیده‌ای سعی دارند از برخورد بزرگ قدرت‌ها در شورای امنیت سازمان ملل بر سر ایران جلوگیری کنند. وزیران خارجه سه قدرت بزرگ اروپا دیروز در برلین بازی دیپلماتیک پیچیده ای را شروع کردند.
آنها اینجا خواهان برگشتن ایران به تعهداتش، به توافق هسته‌ای شدند. وزیران خواستند در این زمینه با وزیران خارجه کشورهای باقی مانده در برجام به طور جدی وارد گفتگو شود. آنها همچنین با طرح آمریکا برای برگرداندن تحریم‌های بین‌المللی علیه ایران قویاً مخالفت کردند. وزیر خارجه آلمان هایکو ماس گفت ما معتقدیم که توافق هسته‌ای لازمه جلوگیری از دسترسی ایران به سلاح‌های هسته‌ای است و به همین دلیل است که ما سه کشور اروپایی کوشش‌هایمان را برای حل اختلافات با ایران ادامه می‌دهیم. طی روز همین سه قدرت اروپایی در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی قطعنامه‌ای را به تصویب رساندند که از ایران می‌خواست به طور کامل و قویاً با آژانس همکاری کند. در واکنش وزیر خارجه ایران اما در توییتی نوشته که این سه کشور بریتانیا، فرانسه و آلمان هم دست آمریکا و اسرائیل شدند. او در این توییت نوشته این سه کشور به علت ناتوانی در مقابل زورگویی‌های آمریکا در موقعیتی نیستند که ایران را موعظه کنند. اما این سه کشور به گفته دیپلمات‌ها تلاش دارند از برخوردی بزرگ در اینجا در شورای امنیت جلوگیری کنند که قرار است به درخواست آمریکا 10 روز دیگر مسئله ایران را بررسی کند. آمریکا می‌خواهد تحریم‌های تسلیحاتی علیه ایران را که بر اساس قطعنامه 2231 تا چند ماه دیگر به سر می‌رسد تمدید کند و در این راه حاضر است توافق هسته‌ای را قربانی کند و با وتویش همه تحریم‌های بین‌المللی را علیه ایران برگرداند. برای جلوگیری از قربانی شدن توافق هسته‌ای، اروپایی‌ها سرگرم بررسی طرحی هستند که در آن برای راضی کردن آمریکا و جلوگیری از وتوی روسیه و چین، تحریم‌های تسلیحاتی علیه ایران تمدید شود، اما برای مدتی محدود، مثلا 12 ماه. در این فاصله ایران بتواند تسلیحاتی غیر پیشرفته وارد کند و بازرسی ها و مواظبت ها برای جلوگیری ارسال اسلحه از ایران به کشورهای منطقه تشدید شود. بر اساس این طرح مسئله تخلف های ایران از تعهداتش در توافق هسته‌ای یا برجام در داخل برجام و مکانیزم حل اختلافان حل و فصل شود. وارد یک بازی شدن که بازی غیر سازنده و به نظر بنده خطرناکی هست و فکر میکنیم گرفتار دامی شدن که صهیونیست ها و آمریکایی‌ها زیر پای اونها پهن کردن. باید دید بدبستان ها بر سر ایران در شورای امنیت به کجا ختم خواهد شد. کسرانجی بی بی سی. شهر گچساران خود را برای مراسم تشییع البرز زارعی آماده می‌کند. جوان کوهنوردی که 3 هفته پیش در تلاش داوطلبانه برای مهار آتش‌سوزی در جنگل‌های زاگرس دچار سوختگی شد ولی دیروز در بیمارستانی در اصفهان درگذشت. البرز زارعی دومین قربانی آتش‌سوزی‌های بهار امسال در مناطق جنگلی استان‌های زاگرس نشین است. جامعه زیست محیطی ایران در سوگ البرز زارعی است. سیاوش اردلان این مسئله را این روزها دنبال کرده. اینجا در استودیو با ماست. مراسم خاک سپاری البرز زارعی که قرار برگزار بشه سیاوش. دیگه همین حدودا که الان داریم صحبت میکنیم مراسمش قرار برگزار بشه صبح امروز در یک بیمارستان اصفهان که مختص بخش رسیدگی به بیماران سوختگی هست از دنیا رفت بعد از 3 هفته جدال با مرگ. هم دچار آسیب دیدگی شده بود هم دچار سوختگی. از اونجا از هواپیما از بیمارستان او رو به یاسوج رسوند و بعد از یاسوج حالا رفته به گچساران. دلیلش این بود که هم یاسوج هم گچساران در اون محدوده آتش‌سوزی های زاگرس بودن و خیلی از داوطلبانی که می‌رفتن به همراه البرز زارعی در این نقاط با دست خالی مشغول مهار آتش بودند و داستان البرز زارعی هم به همین گونه بود که 3 هفته پیش وقتی عازم ارتفاعات شمال گچساران بود برای مهار آتش در یک نقطه‌ای در محاصره آتش قرار میگیره، از یه صخره سقوط میکنه، کمرش دچار آسیب میشه و بعد همونجا بود که تومه آتش میشه و الان برای خیلی از نه فقط کوهنوردا یا داوطلبان مهار آتش بلکه کلا برای جامعه زیست محیط ایران تبدیل شده به یک نماد بی‌دفاعی جنگل ها، نماد بی‌بضاعتی دولت در حفاظت از جنگل ها و نماد تمام اون انتقادهایی که طی 3 هفته اخیر می‌بینیم نسبت به عملکرد دولت شده. خیلی افکار عمومی به این مسئله حساس شده. آیا امکانات بیشتری در اختیار استانداری ها و سازمان جنگل ها قرار گرفته که این اتفاقات دیگه تکرار نشه؟ خیلی نه.
یه مقداری دمنده یه دستگاه‌هایی هستن که یه ذره کمک میکنه که آتیش رو خاموش بکنیم. تعداد دمنده‌های بیشتری در اختیار منابع طبیعی و استانداری‌ها قرار گرفته، اما اگه صحبت از تجهیزات میکنیم، بودجه یا اصلا میدونی پیش زمینه ایجاد یک نیروی حرفه‌ای و آموزش دیده که اصلا کارشون این باشه تا داوطلبا مجبور نشن برن جنگل ها رو خاموش بکنن، نه همچین اتفاقی نیفتاده. دولت همچنان میگه که بی بضاعت هست. امروز استانداری کوکیلو بوی رحمت، سازمان جنگل ها، همه در گذشته البرز زارعی رو تسلیت گفتن و در این مورد استثنا هزینه های درمان البرز زارعی هم تقبل شد. اما این هیچ باستابی نداشت در اینکه دولت بخواد ردیف بودجه بیشتری رو اختصاص بده به بحث جنگل ها و یا سازمان جنگل ها بخواد بعضی از بدهی هاشو به سازمان نیروهای مسلح بده که اونا حداقل امکاناتشون رو به سازمان جنگل ها بدن. متشکرم از تو سیاوش عادل اینجا در استودیو. با رأی دادگاهی در اسپانیا، نیمار ستاره برزیلی پاریس سن ژرمن باید به باشگاه سابقش بارسلونا 6,700,000 یورو غرامت دهد. نیمار 28 ساله که کاپیتان تیم ملی برزیل هم هست میتواند نسبت به این حکم درخواست تجدید نظر کند. البته معذرت میخوام، این تصاویر ربطی به این خبر ندارن. 3 سال پیش نیمار با قراردادی 222 میلیون یورویی از بارسلونا به پاریس سن ژرمن رفت و همچنان گرانترین فوتبالیست دنیاست. علی کفاشیان با اتمام محرومیتش از فعالیت‌های فوتبالی امروز اعلام کرده تا برگزاری جلسه هیئت رئیسه خود را نایب رئیس فدراسیون فوتبال می‌داند و باید سرپرستی فدراسیون به او محول شود. چند روز پیش کمیته استیناف فدراسیون فوتبال حکم کاهش محرومیت آقای کفاشیان را به او ابلاغ کرد. آقای کفاشیان در جریان یک پرونده درباره حق پخش تلویزیونی مسابقات تیم ملی فوتبال ایران 5 سال از فعالیت‌های فوتبالی محروم شده بود. رئیس جمهوری ایران میگوید مدارس و دانشگاه ها از نیمه شهریور ماه باز خواهند شد. به گفته حسن روحانی از سرگیری آموزش به صورت حضوری و مجازی خواهد بود و تلاش می شود دانشگاه ها و خوابگاه ها خلوت نگه داشته شوند. به گفته وزارت بهداشت ایران در شبانه روز گذشته بیش از 2300 بیمار مبتلا به کرونا شناسایی شده و 115 نفر هم جان باختند. موارد ابتلا در برزیل هم از 1,000,000 نفر گذشته است. بارون عباسی گزارش می دهد. چهره این روزهای برزیل، صحنه هایی که هر روز بارها تکرار می شوند. جمعه ثبت رکوردی جدید در شمار مبتلایان، نزدیک به 55 هزار مورد تنها در 24 ساعت و بیش از 1200 جان باخته برای چهارمین روز متوالی، آماری که فشارها بر رئیس جمهوری را بالا برده. جائر بولسونارو که از ابتدا با تعطیلی کسب و کارها مخالف بود. راهنمایی های سوال برانگیز دولت باعث شد مردم برزیل درست ندونند باید چجوری با این ویروس مقابله کنند. وزیر بهداشت و مقامات محلی درخواست کردند که قرنطینه و فاصله گیری اجتماعی اعمال بشه، اما رئیس جمهوری هم در حرف و هم در عمل برعکسش عمل کرد. رئیس جمهوری که به ترامپ برزیل مشهور است، حالا در مقام رهبری کشوری که از لحاظ شمار قربانیان کرونا به ایالات متحده نزدیک می شود. بیش از 1,000,000 مبتلا، بیشترین در جهان بعد از آمریکا. به ویروس کمک نکنیم، به مردم خودمون کمک بکنیم. در ایران پیام جدید حسن روحانی در مقابله با شیوع کرونا، در پی افزایش دوباره شمار قربانیان، چند هفته بعد از کاهش گسترده محدودیت ها و بازگشایی کسب و کارها. ما خودمون رو برای یک مقابله بلند مدت باید آماده کنیم. این ویروس نه میره و نه قابل ریشه‌کنی هست در یک زمان کوتاه. بنابر آمار وزارت بهداشت، تنها در شبانه روز گذشته بیش از 2300 مبتلای جدید شناسایی شده و 115 نفر هم جان باختند. در کل شمار مبتلایان از 210 هزار نفر عبور کرده و بیش از 9500 نفر هم جان خود را از دست دادند. در میان دست کم 5 استان در وضعیت قرمز هستند و سخن از بازگشت محدودیت هاست. هر استانی که بخشی از اون استان یا شهرستان هاش دچار مشکل میشه،
ستاد استانیش پیشبینی های لازم رو بکنه، محدودیت هایی که فکر میکنه ضروریه. بنابراین ممکنه محدودیت دیگه برای کشور نباشه، برای کل استان نباشه، اما برای بخشی از استان ها محدودیت های ویژه‌ای باشه. همزمان اعلام بازگشایی مدارس و دانشگاه ها از نیمه شهریور با کمی تغییرات، از جمله حذف تعطیلی پنجشنبه ها، آموزش آنلاین و تحصیل در دانشگاه های محلی. کلاس خلوت، خوابگاه خلوت، بنابراین باید اجازه بدن به همه اونهایی که در وطن خودشون اگر در دانشگاه دیگری قبول شدن، تو دانشگاه موطن خودشون و محل زندگی خودشون بتونن ترم آینده رو انتخاب کنن، اونجا بگذرونن. در هند، دیگر کشوری که شاهد شدت گرفتن بیماری بوده، بازگشت قرنطینه به چند شهر جنوبی از جمله چنای. در کشوری با نزدیک به 381 هزار مورد ابتلا، نگرانی کاسبان از بسته شدن دوباره کسب و کارها. درها اما اینجا در بعضی نقاط اندونزی باز شده، از جمله این باغ وحش. تلاش برای جبران هزینه های تعطیلی و آشنا کردن دوباره حیوانات با انسان هایی که بعد از 3 ماه دوری با چهره های پنهان پشت ماسک به اینجا بازگشتند. باران عباسی، بی بی سی. یک پزشک در بریتانیا ابزاری اختراع کرده که بیماران مبتلا به سرطان را از رفت آمدهای غیر ضروری به بیمارستان برای انجام آزمایش‌های عفونی بی نیاز می‌کند. این تست‌ها وقتی به بازار بیایند جان صدها نفر را نجات می‌دهند و از اضطراب بیمارانی که مشغول شیمی درمانی هستند هم کم می‌کند. ریچارد وسکات گزارش می‌دهد. یک آزمایش خون ساده شاید به زودی خیلی ها را از مرگ نجات دهد. این روش را یک پزشک بیماری‌های سرطانی اختراع کرده و بیماران سرطانی که شیمی درمانی می‌کنند با استفاده از آن می‌توانند بفهمند که آیا عفونت جانشان را تهدید می‌کند یا نه. در حال حاضر برای جواب به این سوال باید به بیمارستان بروند. وقتی بیمارستان بودم هر روز برای آزمایش‌ها صدا می‌کردند. بیماران سرطانی به بیمارستان می‌آمدند در حالی که به نظرم این کار لازم نیست. تست‌ها این گونه عمل می‌کنند. این لکه‌های قرمز سلول‌هایی هستند که نوتروفیل نام دارند. کار آنها مبارزه با عفونت است، اما شیمی درمانی تعداد آنها را به شکل خطرناکی کم می‌کند. اگر بیماران یک تب مختصر بگیرند باید به بیمارستان بروند تا تعداد نوتروفیل‌های خونشان بررسی شود و بعد به آنها آنتی بیوتیک‌های قوی می‌دهند تا نتیجه بررسی‌ها مشخص شود. در نهایت این تست میتونه جون صدها نفر رو هر سال در بریتانیا نجات بده، برای اینکه کمک میکنه ما وقت و تمرکزمون رو بذاریم روی بیماری هایی که واقعا نیازمند توجه فوری هستن و سریع به اون بیماران آنتی بیوتیک های لازم رو برسونیم، ولی برای کیفیت زندگی خودشون هم بهتره، برای اینکه دیگه بیخودی نمیان بیمارستان و استرس نمیگیرن. دانش ساخت این وسیله پیچیده است. باید کار یک دستگاه به این بزرگی و گرانی را ابزار آزمایشی به این کوچکی انجام دهد. سلام هلن، چطوری؟ لطفاً بیا پشت میکروفون. برای آسان تر کردن استفاده از این تست ها نظر هلن را پرسیدم، چون خودش قبلاً سرطان داشت. این تست تمام نگرانی های آدم رو رفع میکنه. آدم دیگه مرتب از خودش نمیپرسه من درست تب خودم رو اندازه گرفتم یا نه، برم بیمارستان یا نرم. نمیدونی چقدر زندگی با همچین تستی راحت میشه. آدم میفهمه رفتنش به بیمارستان ضرورت داره یا نه. آزمایش‌های نهایی این وسیله برای تولید انبوه سال آینده انجام خواهد شد. ریچارد وسکات، بی بی سی نیوز. به این ترتیب می‌رسیم به پایان این بخش خبر. ممنون از همراهی شما با بی بی سی فارسی.